यार کجا شیشته تو اردوال چی حال خوبی جان تو جوره تیک تاک خیر خیریت بخیری شما خوب هستین جور هستین چی پروگرام این دفعه شی موری که نداره بین یار باز ان شاء الله پیسا برابر مونی دیگه موری آقا خو ان شاء الله اگر ان شاء الله زندگی بود خوب باز موریم نه ان شاء الله ان شاء الله دیگه چطور سفر چطور تیر شده بود پارسال یار خوب سفر بود دیگه خو مزه کرد خدا زیارت قبول کنه است تمام را آمین آمین بس چینل از مم کیسه وابسته باشین یار کی وران دوستان یار سبسکرایب کړه هغه چې موږ یو طرف استو کو نان مان دعوت یې نه وشه یار کش کی مر یوټیوب قص کمائی مدد کی ما تمام رکھے سن تمام فالوورز من نام هغه ډراما نه تمام چیزیں یہ قص نہ مایا یار کی مردم از ما ڈیمانڈ زیاد منا خو دیگال ما کی کیسه نه ڈیمانڈ چی پورا کنو نہیں کرتا بس دیگه جوړ است بیا کو ټنډا منډا شربت این دکان شما یا نظمو یا بسیار خوب خدا برکت بده دکان شما کیسه جور باشین سلامت باشین خوش باشین امروز متاثر نیست کار کیسه مردم نیه رش نیه از خاطر ماجر گرفتو خو از خاطر ماجر گرفتو امزو خاطر رشکش نیه نه نه بالکل صحیح مو خو یاره دار جای کیسه نه مطلب که منگرنی که مردم اینجی شناختی کارت هم داره پاسپورت هم داره لوکل هم داره خو اور اگنار خو ما ماجر گفته نمیتونم نه اونا خو نیست صحیح نه ما توی چینل خو گفتم که با اینجی 90% پاکستانی چرا که مردم شناختی کارت داره لوکل داره تاکي حکومت خود چی شناختی کارت از ناره کنسل نکنه پاسپورت کنسل نکنه بور نکنه ما طرف خود خو کسا ماجر گفته نمیتونم خب دیگه دبلم جو ویدیو کی ما جور کردم که اینجی 90% پاکستانی است شناختی کارت والا ہے مردم از ما اختلاف کرد مر کامنت کرد که از بعد مو چینل استور سیل نمونی آقا که تو که اصلا دروغ گفته که اینجی ماجر نیه خب دیگه ما امیر پیغام میدم دوستارم که اگر یک دو نفر یا 10 نفر اگر چینل از ما ریلا کنه سپورت کدو از ما ریلا کنه پروانه ایج گب نیه ریلا کنه فهمیدی فالوور از ما شاید دیگه هم زیاد شونه صحیح نه دیگه ما یک چیز که معلوم دار است که یک آدم شناختی کارت داره ما اور ماجر گفته نمیتونم تاکي گورنمنت نکنه صحیح نه جور باشین خوش باشین خو پهلوان خربوزه سودا منی رش نیه چی خبر رش نیه دیگه مردم ترس خورده از وجه ماجر بگیر خو مردم ترس خورده تو ترس نخورده نه مو چرا ترس مخوریم تو ترس نمخوری نه دیگه مو کارگر ترس نمخوریم خو مردم از ترسی پلیس بور نموشن نمیشه ماجر بور نموشه خب کار مار چطور شده امروز کار کده که نه کار خوبه شکر دیگه دوستا اینجیم کسا ایک نه چیکو سودا من ندارو اور اندوال کیلو چنده چیکو کیلو یک نیم ساعت قدر ریزه ده یک نیم ساعت یار خب امروز رش نیه چرا رشکش نیه امروز مردم پیشنا جمعه کدو خورده همچه کورادر شدن یا نمیتر خوب گپ زده خب پاسان دوستا میشنوین که موقع که پیشنا جمعه کسا مردم کدو خورده کورادر شده همچه خاطر امروز بور نشده از خانه دانه چند میدی ساتی؟ دانه 100 روپیه او ارزان شدن؟ ارزان خلاص شد امروز رش نیه چرا؟ نیه سودا نیه کاروبار نیه دیگه از چی خاطر همیشه اینجا جمعه زیاد رش بود؟ معلوم نیه دیگه کس کاروبار نیه دیگه چیکار کنیم خب آواز دیگه خراب میشه خلاص کنیم خب مردم از ترسی پلیس بور نمیشن خانه؟ نه دیگه او د پلیس نداره دیگه کسای کار داشتون بور میشه کسای کار نداشت جمعه خنجی ترش بود که جای پای نبودک او درسته شما چی میگن صاحب؟ برای چی؟ امروز رش نیه چی گبه؟ والا دیگه بسیاری وجه شمی ماجر بگیرم نه دیگه خب از خاطر ماجر بگیر که سه مردم بور نمیشه؟ بور نمیشه نه کم شده مردم خب
किलो 7 रुपये 1 किलो 7 रुपये 1 किलो 7 रुपये अंडवाल इम्रोज कारोबार चطوره خوب است والله خدا را شکر خوبه شکری نکرد قدیم نیه خوب است خدا را شکر بد نیست خب امروز تو رشکش نیه که گاه بود نه آه دیگه خوب کلگی خبر داری از خاطر مهاجر بگیر کس پر نمیاد کس نمایه از خاطر خب اینجا هستیم دیگه وقتا دیگه پول نفر خیلی بیلبار میشه آره دیگه حالی خراب نیست دیگه نمیبینی کاروبار خراب شد خیلی فرق کنه خیلی بسیار دیگه باز خدا را شکر سلام علیکم چه حال ارزان شده یا گرانه نه टमाटर خوب فعلا خوبه دیگه چیزا گرانه به خدا یک टमाटर شد ارزان لیکن آقا نشد منستر نه به خدا هیچ کدام نشد टमाटर 2 کیلو 800 روپیه داری 200 روپیه دادی مردم مگفت نه که टमाटर نشد ارزان به خدا آقا نشد منستر ها لیکن حال که टमाटर هم ارزان شد باید آقا منستر شونه باید به خدا باید شونه همین کار باید شونه آن به خدا جور باشین सलाम अलैकुम कैसे हो उस्ताद आप आप ठीक हो खैरियत से हो क्या बेच रहे हो दोस्त आप ये सामान सारा है अच्छा धनिया वगैरह और ये प्याज हरा मिर्ची कैसे कारोबार आज मजा नहीं है कारोबार के देखो आज मज़ा नहीं है मजा है क्यों क्या वजह है पता नहीं कुछ भी नहीं नमक कम है मिर्च कम है मसाला कम है जो मज़ा नहीं है है बस सारा चीज पूरा है वो काम नहीं है काम नहीं है हाँ लोग नहीं निकल रहे हैं घरों से ये बोलते लोग घरों से नहीं निकल रहे हैं बाहर नहीं Elim dosta dükkanı saman biçili inci var şurada de Gülşen Hasan Rodi Gülşen Hasan hastayı Ştora kara ustadım roz İter raş malum na muşa çiga ba نه دیگه امروز رش نیه Çara کم پاسر رش میشه Xo digam pas آه Xo Sahih और یعنی هم دوستا بیکری واش شده اینجی در رود گلشن هستن اور بسیار عالی ترقی شده اینجی دکانای نو جور شده اور یعنی بیکری گلشن هستن یعنی دکانا مردم امیر نالاو چیزامونه کی از خاطر پلیس گردی که است مردم از خانه بر نمیشه ترس مخرن اور این بسیار یک خوب گپ نیه که پلیس که است مردم را تنگ منه اور مردم که است در خانه خویه کاروبار ختم شده در زارچان اور آدم که است ناله و فریاد داره اینیم دوستا طرفی بالنا گلشن هستن که ایرا کسی طرفی علی ٹاؤن مورا